از اون روزی که از کوچه برگشتن هر موقع چشم نمیدونم میفهمی من چی میگم یا نه، چشم تو چشمم میشدن، هم خانوم خجالت میکشید هم امام حسن خجالت میکشید. مادر خجالت میکشید جلو چشش زمین خوردم. اما چرا آقام چرا خجالت؟ به خدا تو خیابون نبینی انشالله دعوا بشه. دختر بچه با پسر بچه فرق داره. دختر بچه میدو آقا مادرمو دارن میزن تو رو خدا نذارید. اما پسر بچه که اینجوری نیست، هر چقدر بچه باشه میاد جلو بهت میگم برو عقب بهت میگم بابا